سلام دوستان، به تاریخ با پوریا خوش اومدید. در این ویدیو قراره در مورد داریوش کبیر صحبت کنیم و این شاه بزرگ هخامنشی رو بیشتر بشناسیم و با او بیشتر آشنا بشیم. پس اگر به تاریخ ایران باستان و شاهانش علاقه دارین این ویدیو رو از دست ندید. داریوش یکم پسر ویشتاست از تبار هخامنشیان و متعلق به شاخه شرقی از آن دودمان بود. او امیرزاده‌ای بود که پدرش والی باختر بود. پس از هخامنش 7 پادشاه به سلطنت رسیدند و داریوش به این ترتیب 9مین پادشاه از این دودمان است. داریوش وقتی به دوران جوانی رسید به دلیل بی‌پروایی که داشت توان لازم را برای ورود به سیستم نظامی را یافت و وارد ارتش شد. کمبوجیه او را فرمانده محافظین شخصی خود کرده بود و در همین سمت در سفر جنگی کمبوجیه به مصر او را با خود همراه کرد. همپیمانان داریوش بعد از مرگ بردیای دروغین او را به عنوان شاه انتخاب کردند. اگر این ویدیو باعث شده داریوش رو بیشتر بشناسید و از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک کنید تا به افراد بیشتری نشون داده بشه. ممنون. داریوش با اینکه خود را از دودمان هخامنشی معرفی کرد برای مشروعیت پادشاهی خود با دختر کوروش کبیر ازدواج کرد تا تعلق خود به خاندان هخامنشی را محکم‌تر کند. داریوش یکم آزادمنش بود و به ملل و اقوامی که در قلمروی گسترده امپراتوری هخامنشی بودند توجه خاصی داشت و می‌کوشید تا خواسته‌ها و نیازهای آنها را برآورده کند. داریوش هخامنشی را می‌توان یکی از باهوش‌ترین و برترین نوابغ برای قدرت به امپراتوری آسیا نامید. یکی از مهمترین اقدامات داریوش هخامنشی در زمان سلطنت خود تثبیت مصر به عنوان یکی از استان‌های ایران بود. اگر شما هم حکایتی یا مطلبی از داریوش بزرگ می‌دونید با من و بچه‌ها به اشتراک بذاریدش و در آخر نظرتون در مورد این ویدیو بگید. در دوران سلطنت داریوش امپراتوری هخامنشی به اوج قدرت رسید. از او آثار و کتیبه‌های تاریخی بسیاری به جا مانده است که نشان از تثبیت قدرت سیاسی و اقتصادی ایران در زمان او دارد. داریوش یکم اولین پادشاه ایران باستان است که وقایع دوران سلطنت خود و حتی قبل از به تخت نشستن خود را در کتیبه‌های مختلف نوشته است. همچنین هر محققی را از وقایع قرن ششم و پنجم پیش از میلاد و قبل از آن آگاه ساخته است. داریوش یکم بزرگترین پادشاه زمان خود در جهان باستان بود. اگر از ویدیوها و موضوعات من خوشتون میاد و نمیخواید که اونها را از دست بدید کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو بزنید تا هر بار که ویدیو جدیدی منتشر میکنید شما متوجه بشین. ممنون که تا پایان ویدیو همراه من بودین. خیلی دوستتون دارم. روز خوش.